همسن بودنم واقعا خیلی خوبه. میدونی جنید ازم فقط 2 ماه بزرگتره و از این 2 ماه خیلی سوء استفاده میکنه و به هم فخر میفروشه، ولی من بهش میگم ببین این که 2 ماه ازم بزرگتری خوبه، ولی تو تحصیلات ازم پایین تری. اون پزشکی میخوند اما ول کرد، باختشو قبول نکرد و رفت مهندسی ثبت نام کرد و الان توی شرکت بزرگ به عنوان مهندس کار میکنه. عشق دارم باهات حرف میزنم، تو آهنگ گذاشتی؟ بیا یه کاری کنیم، بریم خرید. چرا؟ میخوام برای جنید پیراهن بخرم، خیلی عادت بدی داره. برای 1 هفته اومده و فقط 3 تا پیراهن با خودش آورده. بعدم وقت نمی کنیم، پس الان بریم. باشه، اما چی؟ ببینم فردا میتونی مرخصی بگیری؟ آره، یادم رفت بهت بگم. حالا که این اومده بابام تازه فهمیده. تا فردا ماشینم میرسه و جنیدم با خودم این ور و اون ور میبرم، پس خودم حلش میکنم، نگران نباش. آرومتر برو دیگه. معلوم نیست از کجا گواهینامه میگیرن. साजना साजना बे